حد باشه، کسری هم باشه، دو تا مجهول توی مخرج داشته باشم، جوابم هم بی‌نهایت شده باشه. هر وقت تابعی داشتیم لیمیت f(x) بره به سمت a، عبارتی که من توی مخرج داشتم درجه 2 بود، x مساوی با a ریشه اون مخرجه. حالا آی که من داده چنده؟ 2. ضریب x2 هم اینجا k هست، پس میشه k در x منهای 2 به توان 2. اتحادش رو باز توان 2 برابر اولی در دومی 4x به علاوه 4. حالا کار رو توش ضرب میکنیم، مساوی با عبارت مخرج میذارم، میشه kx به توان 2 منهای 4kx به علاوه 4k مساوی میشه با عبارت مخرج kx به توان 2 منهای 8x به علاوه b. خب اینجا رو دقت بکنید، عبارتی که هست این ضرایب x رو مساوی هم میذارم، منفی 4k مساوی میشه با منفی 8، پس k برابر میشه با 2. اینجا هم 4k با b مساوی میشه، k رو که از قسمت قبل پیدا کردم برابر شده با 2، پس این 4k به جای k میذارم 2 4 تا 8 b رو پیدا کردم، k هم پیدا کردم، حاصلش برابر میشه با 10. گزینه میذارم گزینه 2.